به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. در این ویدیو قراره درباره نحوه کسب اذن روحانی در انجام دعاهای رحمانی صحبت کنم. میخوایم بهتون یاد بدیم چگونه اذن روحانی رو به دست بیارید در عرصه اجابت دعاهای رحمانی. خب طبیعتاً کسب اذن روحانی در طلسمات علوی و سفلی متفاوت خواهد بود. روش‌های متعددی برای کسب این اذن وجود داره. من روش جامع رو خدمتتون عرض کنم و ذکرها و حالا اسمایی که باید حین حالا صحبتم بهتون میگم روی تصویر میاد، میتونید حالا یا یادداشت برداری کنید یا اسکرین شات کنید و داشته باشید. ببینید عزیزان، رحمان، وقتی میگن دعاهای رحمانی، رحمان جز اسماء الحسنا است، نام‌های خداوند، و عدد ابجد کبیرش 299 و 169 بار در قرآن کریم از این کلمه یاد شده. با یک حساب کتاب ساده که بعدا بهتون آموزش خواهم داد به عدد 9 میرسیم. میدونید که اعداد 3 6 9 و همچنین 7 جز اعداد بسیار قدرتمندن و عدد 9 این قدرت درونش تشدید شده. تمام اینا رو دارم میگم. باید بدونید که اذن روحانی در دعاهای رحمانی یعنی این که شما باید مرد خدا بشید. دیدید میگن طرف خیلی انسان خوبیه، سیمش وصله. دقیقاً شما باید اینجور شخصیتی پیدا کنید. اما به چه شکل رو الان خدمتتون عرض خواهم کرد. عزیزانی که ویدیوهای قبلی رو نگاه نکردن حتما برن ببینن تا متوجه شن اصلا اذن روحانی چیه و دسته‌بندی موکلین و طلسمات رو بدونن که گیج نشن. خب عزیزان، من روش جامع کسب اذن روحانی در اجابت دعاهای رحمانی رو تو این ویدیو بهتون میگم. ببخشید. و در ویدیوهای بعدی روش‌های دیگه‌ای هم از این نظر که بتونید کسب اذن روحانی رو به دست بیارید، اذن روحانی به دست بیارید و دعای رحمانتون به اجابت برسه، بهتون آموزش خواهم داد. روش‌ها متفاوته، یه سری ساده، یه سری آسان‌تر، یه سری بیشتر وقت میگیره. بر اساس دیگه سبک زندگیتون و اون چه شرایط به حال روزمره‌تون میتونید یکیش رو انتخاب کنید. خب نحوه کسب اذن روحانی در اجابت دعاهای رحمانی. مورد اول نمازهای پنجگانه است. عزیزان شما باید نمازهای پنجگانه رو با خلوص و بدون حواس پرتی حتما نمازهاتون رو بخونید. دوم نماز شبه. با حتما نماز شب برپا داشته باشید. خب نماز شب چون جزء نمازهای مستحبیه، شما میتونید 2 رکعت یا 1 رکعت هم بخونید. اما برای اینکه به اون اذن روحانی که ما مد نظرمون هست برسید، باید هر 11 رکعت رو شما بخونید. سومین مورد مداومت بر ذکرهایی که حالا درباره‌اش صحبت خواهم کرد، به روی تصویر هم میاد، شما میتونید یادداشت برداری کنید. با این ذکرها رو در همون زمان‌هایی که بهتون میگم، به همون تعدادی که بهتون میگم و در همون مکانی که بهتون میگم حتما قرائت کنید. مورد بعدی، شما با پرهیز از دروغ نباید بگید. اگر حس میکنید توی محیطی قرار میگیرید یا فردی هست که اگر با اون روبرو شید امکان داره این گناه صورت بگیره، سعی کنید حالا این ارتباط رو کم رنگ کنید تا دروغ شکل نگیره. مورد بعدی روزه بودن. عزیزان درباره این که چه روزهایی ما روزه باشیم و به چه شکل حالا این روزه رو بگیریم یک مقدار متفاوت با روزه های روتین. این رو به صورت یک ویدیو جداگانه کامل براتون توضیح خواهم داد چون جای بحث داره. مورد بعدی قرائت روزانه قرآنه. من مواردش رو بهتون میگم، روی تصویر هم میاد، میتونید حالا یادداشت کنید یا اسکرین شات کنید که چه آیاتی از قرآن رو مطالعه کنید. مورد بعدی عدم زیاده روی در خوردن غذا. شما هر چقدر غذا کمتر بخورید، خب راحت‌تر میتونید ذکرها رو بگید، راحت‌تر میتونید صبح زود پاشید، نمازتون بخونید، راحت‌تر میتونید توی دیر وقت از خواب بیدار شید و نماز شبتون رو به پا داشته باشید. مورد بعدی ترک عادات بدتونه. خب این شخصی، هر کسی یه سری عادت‌های بدی داره. یه سری افراد مثلا زود عصبانی میشن، یه سری نه، مثلا بد اخلاقن. و هر کسی یک حالا به حال عیبی داره. اون عادات بدتون رو حذف کنید. اون ویژگی‌های بدتون رو از بین ببرید. خب درباره اذکار دونه دونه‌ش رو بهتون میگم، کجا بگید، چه تعداد بگید و چه ذکری رو بگید. روی تصویر هم میاد، حتما یادداشت کنید. روز شنبه بعد از اذان صبح 1060 مرتبه ذکر یا غنی رو میگید. روز یک شنبه بعد از نماز صبح 480 مرتبه ذکر یا فتاح رو میگید. روز دوشنبه بعد از نماز صبح 129 مرتبه ذکر یا لطیف
روز سه‌شنبه بعد از نماز صبح 903 مرتبه ذکر یا قابض. روز چهارشنبه بعد از نماز صبح 541 مرتبه ذکر یا متعال و روز پنجشنبه 380 مرتبه ذکر یا رزاق و نهایتا روز جمعه 250 مرتبه ذکر یا نور رو میگید. ذکر یا نور مهمترین ذکر تو این دست است، چون باعث افزایش نورانیت شما و ایجاد حصار امن میشه تا وقتی که موکلین احضار میشن کمترین اثر منفی رو روی روح و روان شما بذارن و همچنین شیاطین نتونن در اجابت تلسمات شما مداخله کنن و بخوان کارشکنی کنن. پس یا نور خیلی مهمه. خب تمام این اذکار رو بعد از نماز صبح در روز مشخص میگید. مثلا من روز دوشنبه هستم، خب بعد از نماز صبح با 129 مرتبه ذکر یا لطیف رو بگم. یک ذکر ثابت دارید که بعد از اینکه ذکر روزانه‌تون رو بعد از نماز صبح گفتید به همون تعداد، این ذکر رو هم باید 1001 مرتبه بگید. خب همونجور که در تصویر میبینید باید بعد از ذکر مخصوص هر روز 1001 مرتبه ذکر الله لا اله الا هو الحی القیوم رو بگید. 1001 مرتبه بگید الله لا اله الا هو الحی القیوم. یک کاری دیگه هم میتونید کنار این کارها بکنید. حالا این واجب نیست. اگر دوست داشتید سریعتر نتیجه بگیرید، یعنی اون اذن روحانی که امکان داره 1 سال طول بکشه توی 5 ماه یا 6 ماه رخ بده. البته این نکته هم بهتون میگم اذن روحانی بر این تایمش برای هر کسی متفاوته، بسته به شرایط روحی شما. خب طبیعتا یکی زودتر یکی دیرتر، یه سری هم شکست میخورن توی این مسیر تا اذن روحانی به دست بیارن. من این ذکر رو اکسیر اعظم نام گذاشتم چون بسیار مؤثره و اثر فوق‌العاده قوی اون رو در اجابت قطعی دعاهاتون خواهید دید. یا 12000 مرتبه یا 70000 مرتبه در یه جای خلوت، کسی دور و براتون نباشه، یه چیز خوشبو، حالا هر چیزی که میتونه باشه روشن کنید. 12000 مرتبه یا 70000 مرتبه در یک مجلس بدون هیچ انقطاع، بدون هیچ فاصله ذکر لا اله الا الله رو بگید. پس اکسیر اعظم شد همونجور که در تصویر میبینید 12000 مرتبه یا 70000 مرتبه در هر مجلس روزانه. یک بخور خوب هم کنار دستتون باشه در جای خلوت و ذکر لا اله الا الله رو قرائت کنید. در آینده ویدیوهای دیگه رو بارگذاری خواهیم کرد که روش‌های دیگه برای کسب اذن روحانی در اجابت دعاهای رحمانی رو بیان خواهیم کرد. خب به مرور حالا اون روش‌ها یه مقدار ساده‌تر، یه مقدار کمتر وقت میگیره، اما خب طبیعتا روش جامع اینه. من نیاز دونستم اینو بگم. روش‌های متعددی وجود داره، تو کتب متعددی درباره‌اش صحبت شده. خیلی از کتب‌ها اومدن خیلی خلاصش کردن و گفتن که کسانی که حالا شاید شرایط زندگیشون به گونه‌ای باشه که نتونن این روتین زندگی رو داشته باشن، یک روش ساده رو بهشون آموزش خواهیم داد. منم بهتون میگم که قبل از نوشتن دعاهاتون یا خوندن عزیمت‌هاتون میتونید اون اعمال رو انجام بدید و باعث افزایش روحانیت شما به صورت موقتی بشه و اجابت تلسمات شما رو تضمین کنه. ممنون که ما رو همراهی میکنید. یا علی.